خب امیدوارم که تصویر و صدا بهتر شده باشه. حالتون خوبه؟ امیدوارم که تصویر و صدا بهتر شده باشه، بتونیم کارمون رو شروع بکنیم. خدا رو شکر. من دیگه توی هتل هستم دیگه، امکانات محدود هست، ببخشید دیگه. خب یه خورده حالا اول بکنید، اگر که لازمه برای کسی دایرکت بخوایم بکنید. امروز میخوایم راجع به عزت نفس با هم صحبت بکنیم و به نظرم یکی از مهمترین هم کمک هاست هم حقه هاست. بعضی اوقات دیگه انقدر رو عزت نفس تمرکز زیاد میشه که واقعا آدم دیگه متنفر میشه ازش. بعضی وقتا انقدر بی‌توجهی بهش میشه که به انسان خیلی در واقع ضربه میخوره. حتی اگر دوره منو برای عزت نفس گذروندین، دوره شکوفایی، دوره عزت نفس، بازم این لایو جدید هست محتواش و من همیشه تلاشم این هستش که بتونم با تولید محتوای جدید و خلاصه و برای وقت شما ارزش قائل باشم و تقریبا هر لایو چند ساعت زمان من رو میگیره برای اینکه بتونم یک محتوای جدیدتر و به درد بخورتر از قبلی و برای شما فراهم بکنم. امیدوارم که مفید فایده بشه و اتفاقات خوب براتون بیفته. من میخوام لایو رو شروع بکنم. خدمتتون عرض کنم که یکی از دوستان پرسیده که کسی اکسیژن رو شرکت کرده دایرکت بده لطفاً. چی میخوای؟ تا دوستان بهشون دایرکت میدن من بگم که آخرین همایش اکسیژن روز 7 اسفند برگزار میشه و فقط فکر میکنم 25% سالن ظرفیتش باقی مونده. خدا بهتون عمر بده که همین امروز برین و کار تهیه‌اش رو بکنید که در واقع ما هم راحت بشیم، شما هم راحت بشین. کارگاه دستاورد که پر شد، خیلی دوستان گفتن که وای چرا پر شد، ما می‌خواستیم شرکت بکنیم، چرا زود پر شد، در صورتی که حالا خیلی به نظر من زود پر نشد، ولی در نهایت اکسیژن هم خیلی زود پر میشه. این فرصت از دست ندین. اگر که حرف من براتون ارزشمنده، آشنایی با اکتی از طریق کتاب‌های اساتید من، آقای استیون هیز، آقای راس هریس، با ترجمه هایی که آقای دکتر صاحبی عزیز انجام دادن و در کنارش کارگاه های من یا دیگر اساتید و معلم هایی که از من حتما بهتر هستن. خب بریم سراغ بستن کامنت ها. میتونم کامنت ها رو ببندم؟ بله، چرا نتونم؟ خب به نام خداوند بخشنده و مهربان. من یه پاورپوینت کوچیکی هم خودم درست کردم که بتونم با شما راحت‌تر چیزی از قلم نیفته. بعضی از شما با عزت نفس خیلی آشنا نیستین، پس اجازه بدین که من یه توضیح کوتاهی راجع به عزت نفس بدم. جز اولین مفاهیمی بودش که در روانشناسی خیلی از صاحب نظرها راجبش به یک اتفاق نظر رسیدن و گفتن که یه جور عدد روانشناسی انسان‌ها بود. یعنی وقتی که ما می‌خواستیم در روانشناسی قدیم مخصوصا انسان رو بررسی بکنیم، مثلا می اومدیم تست کوپر اسمیت رو میگرفتیم از عزیزان، بعد مثلا متوجه میشدیم که این فرد چقدر به خودش اعتقاد داره، چقدر به خودش احساس ارزشمندی میکنه. مفاهیم خیلی متنوعی هم موازی عزت نفس و خیلی شبیه به عزت نفس رفتن جلو. اعتماد به نفس، سلف افیکیسی یا خود کارآمدی، حرمت نفس و خیلی چیزای دیگه. ولی ما تقریبا با یک مفهوم عزت نفس وقتی میگیم سلف استیم داریم راجع به اکثر اونها و اون هسته اصلیشون با هم صحبت میکنیم تا در واقع بگیم یک فرد چقدر برای خودش ارزش قائل هستش، چقدر یک فرد برای خودش ارزش قائل هستش و بر اساس این ارزش اقدامات محترمانه نسبت به خودش انجام میده. حالا من اگه خیلی برای خودم نوشابه باز بکنم ولی هیچ کار خاصی برای زندگیم نکنم، بازم ما نمیتونیم بگیم که این فرد خیلی عزت نفسش یا احساس ارزشمندیش بالاست. احساس ارزشمندی زمانی بالا قلمداد میشه یا متعادل که در واقع فرد برای خودش واقعا احترام قائل باشه، یعنی تعهداتش رو خوب انجام بده، اشکالاتش و مشکلاتش رو بپذیره ولی برای نقاط قوتش احترام قائل باشه
برای رفتاری که باهاش میشه احترام قائل باشه. ببینید چند تا مثال بزنیم تا افرادی که مشکل عزت نفس دارن رو شما ببینید. یه خورده از تعریف‌های علمی دور بشیم و بریم سراغ چیزایی که راحت‌تر میشه فهمیدش. ببین مثلا یک آدمی اکثر دوستاش باش بدرفتاری میکنن. مثلا پول ازش قرض میگیرن بهش پس نمیدن. یا مثلا تو تمام بدبختی ها و سختی ها یاد این بنده خدا میافتن، اما تو زمینه وقتی که این فردی مشکلی داره جوابشو نمیدن. یا تو همه بدبختی ها و سختی ها این بیچاره هست ولی تو مهمونی ها این دعوتش نمیکنن، یا مثلا آخرین نفر میخوان دعوتش بکنن که مثلا حالا اگه نیومدم زیاد اتفاق خاصی نیفته. و این آدم هم به خاطر اینکه از ترس تنهایی خیلی نگران ترس تنهایی هستش و خودشو خیلی ارزشمند نمیدونه، میگه همینم که الان هست و بذار نگه داریم، فعلا کاچی بهتر از هیچی. حالا این آدم اون وقت توی سازمان بد میمونه، توی سازمانی که صبح تا شب باهاش بی‌احترامی میکنن، توی رابطه بد میمونه که صبح تا شب بهش بی‌احترامی و تهدید توش، هیچ نقطه مثبتی این رابطه براش نداره. و از همه اینا بدتر تو عادتهای بدش میمونه و هیچ کاری خودش برای خودش انجام نمیده. آدما راه میرن بهش تیکه میندازن، بهش طعنه میزنن، سرزنشش میکنن. بعضی از این افراد به سمت وابستگی حرکت میکنن، یعنی انقدر خودشون رو دوست ندارن که میرن به سمت وابسته شدن. با اولین محبت ها، با کوچکترین محبت ها میگه من دیگه یار قدیمم رو، یار جدیدم رو، نمیدونم دوست نازنینم رو پیدا کردم، شریک زندگیمو پیدا کردم، شریک تجاریمو پیدا کردم. زود وابسته میشن، میرن تو روابط پر از اشتباه. معلومه که داره اشتباه میکنه، آدما بهش میگن تو داری اشتباه میکنی، تو کتش نمیره، ادامه میده و این روند وحشتناک دائما اون رو ضعیفتر میکنه. چرا؟ چون تو وقتی با آدمهای اشتباهی میری و میای، بدبستان میکنی، اونها از تو میکنن و به تو این احساس بی ارزش بودن رو تقدیمت میکنن و تو واقعا احساس بی ارزشی میکنی. خب روز به روز میزان رضایتت از زندگی میاد پایین. از نظر علمی رابطه عزت نفس با چه چیزهای بدی ثابت شده؟ افرادی که عزت نفس پایینی دارن احتمال افسردگیشون خیلی زیاده. اختلالات اضطرابی رو بیشتر نشون میدن. تو روابطشون مشکلات بسیار زیادی دارن. دوچار مشکلات اختلالات خوردن میشن. پرخوری، کمخوری. یا از یک طرف میرن به سمت اینکه حتی با بیرون اومدن از روابط درست به خودشون لطمه‌های بسیار جدی میزنن. افرادی که عزت نفسشون پایینه کیفیت زندگیشون هم معمولا پایینه، چون اینا تو سرشون میزنن، در واقع حقشون رو نمیدن و اینها هم چون میترسن که همین حداقل رو نداشته باشن، حق خواهی و جرئتمندیشون هم به شدت پایین هستش. از اون طرف اگر ما بگیم طیف عزت نفس رو بخوایم در نظر بگیریم، این طرف کما مثلا اینطوری بخوایم در نظرش بگیریم، این پایین عزت نفسای پایینن، این بالا شاخه‌ها هستن، کسایی که دیگه خود شیفته تمام و کمال هستن و خودشون رو خیلی قبول دارن و دیگه بی نهایت برای خودشون نوشابه باز میکنن. و انتقاد وجه مشترک هر دو این هاست. یعنی شما به افرادی که عزت نفس پایین دارن انتقاد بکنید، به هم میریزن، فرار میکنن، داد میزنن، بیشتر فرار میکنن. به کسایی که عزت نفسشون اینجاست، این بالاست، وقتی که انتقاد بکنید اونها هم با عصبانیت به شما پاسخهای بد میدن. اینها یعنی کسایی که عزت نفس پایین دارن فکر میکنن چیزی برای از دست دادن ندارن، پس انتقاد میتونه یک چیز جدید دیگه ای از اونها رو بگیره و اونها رو بدبخت‌تر بکنه. و افراد خودشیفته کسایی هستن که میگن اصلا من نقدی بهم وارد نیست و اگر کسی این وسط اشکالی داره نقدی بهش وارد هستش تویی، پس عصبانی میشن. اونها معمولاً با انتقادها فرار میکنن، اینها معمولاً با انتقادها حمله میکنن. خیلی راحت از مشاغل میشه فهمید که این آدمه تو شغلش چطور داره میره جلو. آدم‌هایی که تو مذاکرات حمله‌ای رفتار میکنن، با یک خودشیفتگی بالا به اون کار نگاه میکنن. تو روابطشون انتظارات بسیار عجیب غریب دارن ولی خودشون همکاری و کانتریبیوتی ندارن. مشارکتی تو رابطه نمیکنن. فقط انتظار دارن. انتظار این کارو بکن، چرا این کارو نمیکنی، چرا اون کار. ولی خودش وقتی بهش میگی که چرا تو این کارو نکردی، چی من
من که تو این رابطه فلان کردم بهمان کردم، 1000 تا برات داستان تعریف میکنه. این شد تعریف کاربردی و عملی این داستان. نکته 1، عزت نفس اونقدر که یک سری گندش کردن مهم نیست. نکته 2، عزت نفس اینقدر که یک سری بهش بی‌توجهی میکنن بی اهمیت نیست. ما در روانشناسی اکت به جای واژه عزت نفس از واژه سلف اکسپتنس و خودپذیری استفاده میکنیم که نشانه هاش انعطاف پذیری روانیه. یعنی فردی که با خودش مهربان است، فردی است که اشکالات خودش را پذیرفته است، فردی است که نقاط قوت خودش را در کنار نقاط ضعفش میدونه و زود در مقابل فشارها برمیگرده، ولی از حقوقش به راحتی همیشه و همه جا نمیگذره. بعضیا فکر میکنن در روانشناسی اکت مثلا پذیرش یعنی این که هر بلایی سرت آوردن بگی چشم معذرت میخوام، ببخشید عذر میخوام، من پذیرفتم. نه، ما پذیرش رو به عنوان موکت پادری شدن نمیدونیم. ما پذیرش رو به عنوان خاک تو سر بودن نمیدونیم. ما پذیرش رو چیز دیگه میدونیم که اینجا وقتش نمیشه بخوام به شما بگم. خودپذیری یعنی من بپذیرم من کیستم، چه نقاط مثبت و منفی دارم. برای نقاط منفی برای یک سریشون یه برنامه‌ای دارم، برای یه سریشون هم هیچ برنامه‌ای ندارم. قرار نیستش که من کامل شم، قرار نیستش که من دیگه هیچ اشکالی نداشتم. این نکتهش خیلی مهمه ها. ببین در خودپذیری من برای یک سری از نقاط ضعفم، برای تعداد محدودیش برنامه دارم که بهتر شم. برای یه سریش هم مثلا برنامه‌ای نمیتونم داشته باشم چون اون شکلی ام. مثلا من برای قدم چه برنامه‌ای میتونم داشته باشم، برای قیافم چه برنامه‌ای میتونم داشته باشم. اینا رو مردم خیلی راحت متوجه میشن. حالا برای اینکه کلا یک مقدار تولید استرسم بیشتره از بقیه، اضطرابم بیشتر از بقیه است، خب برای اینم قاعدتا نمیتونم یه برنامه سریع داشته باشم که یا باید یه برنامه خیلی تدریجی چند ساله داشته باشم، یا فعلا باید بگم که با مایندفولنس تلاش خودمو میکنم که آگاهیم رو از این اضطراب ببرم بالا به جای اینکه بخوام این اضطراب رو نابود بکنم. پس شما برای اینکه یک شخصیت سالم رو ببینید یک سری از ویژگی‌های خودش رو دیگه پذیرفته و میدونه که الان نمیتونه همه جور خوب بشه و به عروج برسه، چون این کار من نیست. و از طرفی هم دقیقاً نقطه دوم رو هم میبینیم، این آدم داره یک سری کارهای خوب و جالبی رو تو زندگی خودش انجام میده برای بهبود، برای پیشرفت. این دوتا باید کنار هم باشه. اگر من بخوام همه چی رو درست بکنم زندگیم خراب میشه. چرا؟ برای اینکه همش اضطراب اینو که وای الان تو این ویژگی ضعیفم، وای الان تو اون ضعیفم، الان زبانم چرا اینطوریه، الان چرا تو روابطم اونطوریم. اون وقت هم دوباره به هم میریزم، دوباره عزت نفسم میپکه. از طرفی هم اگر نخوام تو هیچ چی بهبود پیدا بکنم این خیلی شبیه افسردگیه. یعنی مهم نیست که تو مثلا چی راجع به من فکر میکنی، چه اهمیتی داره تو راجع به من چی فکر میکنی. پس بریم حالا راجع به این صحبت بکنیم که آیا عزت نفس نوسان داره، جابجا میشه؟ این سوال خیلی مهمیه. بله، عدد عزت نفس در زندگی ما متفاوت است. یعنی شما اگر که امروز مثلا از مراسم فارغ التحصیلی دانشگاهتون برگردین، خب قاعدتاً خیلی حالتون خوبه، عزت نفستون رفته بالاتر، احساس ارزشمندی میکنید. وقتی که امروز یک قرارداد خیلی خوب بستین، وقتی که وارد یک رابطه خوب شدین، وقتی که وارد یک اکیپ خوب شدین، خب ناخودآگاه عزت نفس شما رفته بالاتر. ولی ما امروز میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که وقتی که اتفاقات منفی و بد میفته، حالا من چه اتفاقی برام میفته؟ آیا باز هم عزت نفس قدیم من حفظ میشه؟ نه، جواب منفیه. یعنی هر آدمی با بالاترین عزت نفس سالم در واقع باید در نظر داشته باشه که در معرض مشکلات و اشتباهات و شکست‌ها و بدبختی‌ها که قرار میگیره یواش یواش عزت نفسش میاد پایین‌تر. به همین خاطر همین امروز خیلی مهمه که ما راجع به عزت نفس صحبت بکنیم، چون شرایط کشور، شرایط دنیا جوری هستش که خیلی از شما فکر می‌کنید که واقعا آدمای ناکارآمدی هستید. گرونی‌ها، تورم، فلان، مشکلات اقسام، انواع و اقسام، و بعد از طرفی دیگر آدم‌ها هم حالشون خوب نیستش و ممکنه رفتارهای عجیبی شما در این چند ماه گذشته دیده باشین و اینها ممکنه به عزت نفس شما آسیب وارد کرده باشه و شما احساس می‌کنید در یک سال گذشته انگار که دیگه ارزشمند نیستین یا دیگه برای خانواده‌تون خیلی آدم جالبی نیستین و اینها همه باعث میشه که هی ضعیف‌تر و هی ضعیف‌تر و هی ضعیف‌تر بشین. ما در تعریف عزت نفس
حتما اینو میگیم که آقا مثل هر چیز دیگه، مثل قد، مثل شخصیت، مثل اضطراب، ما متوسط باشیم خوبه. متوسط باشیم خوبه. یعنی اینکه مثل معمولا در هر ویژگی شخصیتی، در هر ویژگی که انسان ها دارن، 2/3 متوسطن، 1/6 پایینه، 1/6 هم بالا هست. خب پس ما اگر که بتونیم به این متوسطه برسیم کافیه دیگه. نمیخواد، لازم نیست که برین حالا هی مثلا تمام تلاشتون بکنید در زندگی که اصلا هیچ مشکلی تو عزت نفستون وجود نداشته باشه یا زندگیتون بخواد کاملا عزت نفس بشه. ببین این حرفا رو من اگه بزنم خب برای من خیلی خوبه، چون شما احساس میکنید چقدر به من وابسته هستین، چقدر مشکل دارین تو زندگیتون. ولی من همیشه تلاشمو کردم که در واقع ایرادات عجیبی برای شما تولید نکنم که بخوام شما رو به صرافت این بندازم که حالا بخوایم برین تغییر بکنین. نه، بریم سراغ این که نشانه های زمانی که ما عزت نفسمون میاد پایین چیست و چه آفت‌هایی به زندگیمون وارد میشه. نشانه اول رو لطفاً یادداشت بکنید، چون به نظر من یه خلاصه از اطلاعات امروز برداشتن میتونه اونایی که این امکان رو دارن رو خیلی بیشتر کمک بکنه. اولین چیزی که عزت نفس پایین برای ما متاسفانه به ارمغان میاره این هستش که ما رو آسیب پذیرتر میکنه از نظر روانی. یعنی یک فردی که در زندگیش اتفاقاتی افتاده که امروز عزت نفسش اومده پایین، یا ممکنه من از بچگی عزت نفسم پایین بوده، من آسیب پذیری روانی بیشتر از بقیه افراد هستش. یعنی چی؟ یعنی که اگه یه انتقاد بشنوم ممکنه یه هفته بهش فکر کنم، ولی یک فردی که عزت نفس متوسط و رو به بالایی داره ممکنه ظرف 3 دقیقه فراموشش کنه، یا ظرف 10 دقیقه بگه من فلان کارو میکنم دیگه پس مسئله حل میشه. ولی من 1 هفته 2 هفته هی بهش فکر میکنم، نابود میکنم خودم. ما اولا فکر میکردیم که ما روانشناسا فکر میکردیم که در واقع شاید اینا باورهای ما روانشناساست، یعنی افراد واقعا در مقابله با عزت نفس پایینتر واقعا آسیب پذیرتر نمیشن، شاید این یه سوگیریه. ولی تحقیقات جالبی انجام شد. ما رفتیم با عکس برداری از قسمت‌هایی که درد رو در مغز احساس میکنن متوجه شدیم که اتفاقات منفی که در زندگی افراد میفته، کسانی که عزت نفسشون پایینتر بودش درد بیشتری رو در مغز، نواحی مغزی که درد رو تجربه میکنن و ما دیدیم تو عکس برداری های مغزی. جالبه ها. یعنی این یک اتفاق واقعیه، یعنی میشه روی کاغذ رو عکس برداری دیدش. کسی که عزت نفسش پایینتره وقتی اتفاق منفی بدتری براش میفته یا اتفاق منفی براش میفته بیشتر متحمل درد میشه. مثلا تنهایی، ممکنه هر کدوم از ما تو زندگیمون تنها شده باشیم یا تنها بشیم. اگر منی که عزت نفسم پایینه تنها بشم خیلی درد زیادی رو تجربه میکنم و این باعث میشه که واقعا به هم ریخته بشم. اینجا میگیم که این فرد آسیب پذیری روانیش به خاطر عزت نفس پایینش بیشتر شدش. خب یه پژوهش دیگه براتون تعریف بکنم، یه پژوهش علمی دیگه براتون بگم. ببینید ما رفتیم دیدیم که در مقابل مشکلات و اتفاقات و تهدیدهایی که برای افرادی که با عزت نفس پایین رقم میخوره، اینها میزان کورتیزول وجودشون، بدنشون، خونشون میره بالاتر. یعنی هورمون هاشون رو هم میشه بررسی کردش. یه اتفاق منفی مشترک برای 2 تا آدمی که یکی عزت نفس پایینتری داره یکی عزت نفس بالاتری داره تجربه کردیم، پژوهش کردیم، دیدیم اون فردی که عزت نفسش پایینتره میزان استرسش بالاتره. یه اتفاق افتاده برای جفتشون، تصادف کردن مثلا. پس افرادی که عزت نفسشون پایینه واقعا فشار روانی بیشتری بهشون میاد، به خاطر اینکه بیشتر بهش میپردازن، بیشتر بهش فکر میکنن. من یه نقدی به تو میکنم، تو عزت نفست پایینه، 3 روز یه هفته هی راجع به اون حرفی که من بهت زدم فکر میکنی. من یه جمله گفتم ولی تو 300 تا جمله خودت تولید کردی، از تولید به مصرف رسوندی. حالا حالت بدتره، آسیب روانیت بیشتره، قابلیت بازگشتت بعد از مشکلات و شکست ها خیلی طولانی میشه. واسه همین فردی که با عزت نفس پایین در واقع یک اتفاق بد براش میفته، کسی رو از دست میده،
پولی رو از دست میده، رابطه‌ای رو از دست میده. برای اینکه خودش رو ترمیم بکنه معمولا به زمان زیادی احتیاج داره. چرا؟ واسه اینکه خودشم اون اتفاق منفیه رو بزرگش میکنه، خود تحقیری میکنه. یه اتفاق منفی برای من که آدم عادی ام میفته، برای این آقا هم که بغل دست من نشسته، کسی نیست این فکر نکنید شما نمیبینیش، برای اونم میفته. بعد این آقا که اینجا شما نمیبینینش خیلی بیشتر از من آسیب میخوره، به خاطر اینکه از بچگیش پدر مادرش اون احساس عشق و دوست داشتن رو بهش نتونستن هدیه بدن. میره تو خونه میشینه، احتمال افسردگیش میره بالاتر. افرادی که از نفس پایین دارن گفتم میزان احتمال افسردگیشون بالاتر و درماندگیشون در افسردگی، در خودماندگیشون در افسردگی هم بیشتر میشه. اصلا کلا یه چیز جالب بهتون یاد بدم. ببینید بچه‌ها، بعضی مثلا شاید شما دیده باشین، شاید خودتون این مشکل داشته باشین. یه آدمی میاد میگه که من عزت نفسم پایینه. میگیم خب بگو چرا، علتشو به من توصیف بکن. مثلا اگه شما واقعا میخواید به من بگین که عزت نفستون پایینه، واقعا همین الان تو دلتون بگین که آقا چرا فکر می‌کنی عزت نفست پایینه. فرض کن یه آدمی میاد به من میگه که به خاطر اینکه من خوش قیافه نیستم. میگم آها میفهمم. خب به نظر تو کی خوش قیافه است؟ میگه که خوش قیافه، یه خورده فکر میکنه. بعد میگه مثلا والا چی بگم، مردم آخه سلیقه ندارن که. سلیقه ندارن؟ خب تو که سلیقه داری بگو. میگه آخه به نظر من هر کی دارم به هر کی فکر میکنم زشته. چی شد؟ این فرد خودش رو زشت میدونه، دیگران رو هم زشت میدونه. ما دیگه به این فرد نمیگیم که عزت نفسش پایینه، ما میگیم که این فرد نگرش منفی داره، که این اتفاقا یکی از نشانه‌های افسردگیه. اتفاقا این آدمه که خودش رو قشنگ نمیدونه، بقیه رو هم قشنگ نمیبینه، شاید اصلا مشکل خودشیفتگی داشته باشه. یعنی عزت نفسش دیگه بالای بالاست، رفته پر کرده، از اون ور افتاده. بنابراین نگرش منفی رو با عزت نفس پایین جدا بکنید. اگر شما نگرشت نسبت به همه زندگی منفیه، نه اینکه لزوما افسرده باشی، ولی میتونه این نشانه افسردگی باشه. ولی اگه فقط به خودت منفی، بقیه رو دست بالا میگیری، بقیه رو میاری بالاتر از خودت، خب این میتونه همون مشکل عزت نفس پایین باشه. حالا زمانی که من در زندگی احساس میکنم که پرنده ها خیلی بامزه، من در زندگیم احساس میکنم که یه اتفاق که برام میفته خیلی طول میکشه تا من خودم رو سازگار بکنم، خب حالا شرایط بازگشت من سخت‌تر میشه. پس قسمت اول شد، نشانه اول عزت نفس پایین شد اینکه من فشار روانی بیشتری، درد بیشتری، استرس بیشتری متحمل میشم و همه اینها باعث میشود که اتفاقا عزت نفسم دوباره سقوط بکنه. چون وقتی که تحت فشار بیشتری قرار میگیرم، خب اون طرف احساس میکنم که من خیلی استرس دارم، پس یه مشکل شخصیتی هم دارم. نشانه دومی که در واقع وجود داره جلوگیری از بازخوردهای مثبت هست. یعنی افرادی که عزت نفس پایین دارن، خیلی بهشون بازخورد مثبت که میدی بد رفتار میکنن. یعنی چی؟ مثلا باور میکنی این چیزی که میگم مثلا خیلی جالبه ها، مثلا میگی ماشاءالله چقدر تازگی ها پرتلاش‌تر شدی، یا اینطوری میکنه. یعنی قبلا کم تلاش میکردم؟ یعنی تو هیچ وقت تلاشای من ندیدی؟ یعنی من تازه بعد 20 سال تازه الان دارم تلاش میکنم. ببین چه بازوها من تعریف کردم ازت. چطور کسایی که تشویق رو نسبت بهش جبهه میگیرن، میتونه هم تعارض روانی باشه، هم میتونه مشکل نشان دهنده عزت نفس پایینشون باشه. یا یه مشکل دیگه که ممکنه تو همین زمینه وجود داشته باشه اینه که تو وقتی که به اونها تعریف تمجیدی انجام میدی، اونها باورت نمیکنن. مثلا اینطور میخواد اسکلم کنه، میخواد خرم کنه، میخواد ازم پول بگیره، میخواد ازم بکنه، میخواد جلو مردم مورد تمسخر منو قرار بده. خب این چی میشه؟
ما دقیقاً برای حل مشکل عزت نفسمون نیاز داریم به بازخوردهای مثبت، نیاز داریم به تاییدها، نیاز داریم به اینکه آدم‌ها ما رو قبول داشته باشن. حالا اونها دارن به ما تایید میدن، دارن به ما توجه میکنن، من اون تاییدها و توجه‌ها رو میگم که نه، این میخواد فکر بد داره برای من، این میخواد یه کار دیگه با من بکنه، یا نه این مثلا الکی میگه، میخواد فقط به من اعتماد به نفس کاذب بده. بعد این باعث میشه که تو به دارو تو آوردن که توجه مثبته، دارو تو آوردن که تایید نمیگیری. دومین نشانه‌ای که افراد با عزت نفس پایین دارن نگرفتن و عدم پذیرش بازخوردهای مثبتی است که دیگران میخوان بهشون بدن. پس بنابراین از درمان خودشونو دور میکنن. حتی بعضی از افرادی که عزت نفس پایین دارن، یه خورده مشکل پارانویدا دارن، میدونید چه جوری هستش؟ اینا ممکنه حتی اینطوری بکنن، بگه که مثلا همسرش برمیگرده بهش میگه که تو تازگی‌ها خیلی مهربون‌تر از گذشته شدی، مثلا اینطوری میکنه. ای بی‌ناموس، ببخشید این کلمه استفاده میکنم، ولی میخوام بگم که مثلا طرف تا اینجا میره میگه ای بی فلان، ای فلان فلان شده، این یه کاری کرده. یعنی انقدر این آدم فکرش خرابه که یه نفر ازش تعریف میکنه، با تفکرات عجیب غریبش میره به سمت اینکه اون آدمه یه کار بدی کرده که میخواد با تعریف کردن از من بشوره ببره. حالا من راهکاراشو میگم که چطوری انتهای لایو در واقع میگم که چطوری بعد این مشکلاتو برطرف کردش. سومین نشونه که وجود داره کم شدن قدرت درونی انسانه. یعنی فرد بر خودش دیگه جایگاه احترامی قائل نیست، پس درخواست‌های درست رو به حقش رو انجام نمیده. پس این یواش یواش باعث میشه که حس خوبی نسبت به زندگیش نداشته باشه و از روابطش برداشت لازم رو نداشته باشه. بیایم راجع به یک آدمی صحبت بکنیم که عزت نفسش پایینه و تو رابطش داره اذیت میشه. این آدم انتظارات معقولش رو به دیگر دوستانش نمیگه. دوستانش هر وقت کاری داشته باشن به این زنگ میزنن، ولی این وقتی یک کاری داره 300 جور فکر میکنه، آخر سرم به این نتیجه میرسه که نه، من اگه بگم اون آدمه از من بدش میادش، پس رابطه هم ممکنه از دست بده. خب ببینید بچه ها، هر چقدر شما تعارفات اول رابطتون زیاد باشه، که خب معموله دیگه، منم الان وقتی برم توی رابطه جدیدی اولش تعارفات خودشو داره دیگه، ولی زمان تعارفات خیلی مهمه. بعضی از روابط ما هست 6 سال شکل گرفته، ولی ما تو 6 سال داریم تعارف میکنیم، هم تو هی داریم تعارف میکنیم. بعد حواستون باشه اصلاح این رابطه هی داره سخت‌تر میشه. شما یه مشتری اومده تو مغازتون، هی میپرسه چند آقا، این چنده، قابلتون نداره، یه چای حالا بخورید پیش ما باشین، حالا اشکال نداره یه چایی پیش ما باشین. ببین هی تعارف. بعد یارو یه جایی که مثلا بهش میگی فلان قیمتو پرداخت بکن، اصلا به هم میریزه. شماها بعضیاتون دارین روابطتون رو با نگفتن انتظاراتتون یک رابطه فیک میسازین که امروز ساخته میشه ولی فردا خراب میشه. بعد دقیقا فردا میای یک برداشت اشتباه میکنه، میگی منو دوست ندارن، من آدم خوبی نیستم، یا ممکنه برداشت اشتباه دیگه بکنه، میگه آدما چقدر بدن. وقتی که یک آدمی دائما مورد سوء استفاده دیگران قرار میگیره، باور بکنید که نقش خودش به اندازه آدمای بدی که دور و برش هستن پررنگه. ببین، من زمانی که تو هر کاری با من میکنی، هر نامردی به من میکنی، هر بی احترامی به من میکنی و من هی وای میستم به تو احترام میذارم، به تو نگاه میکنم، یک بار ازت نمیخوام که به من احترام بذاری، خب چی میشه؟ این آدما میان هر کدوم میگن نیشگونی از تو میگیرن، لپتو میگن جونم، هر چقدر بتونن ازت میکنن. خب اصلا فکر میکنن تو دستگاهی. ببین، هیچ آدمی از این که هی سرویس بگیره بعدش نمیاد، هیچ آدمی بعدش نمیاد. ولی زمانی که ما تبدیل میشیم به یک دستگاه ATM، هی پرداخت میکنیم، نه فقط پول، محبت. بعد تو هیچ وقت حالا فکر کردی که این ATM بدبخت هم نیاز داره که ما بریم پول توش بذاریم؟ نه، به خاطر اینکه اونه که بعد به ما پول بده. ببین، بعضی از ما به خاطر
بی‌حرمتی هایی که نسبت به خودمون داشتیم مسئولیتمون رو مشخص کردیم. گفتیم من خاک پای تو هم. من یه دفعه یه استادی داشتم، مثلا تعارفات این شکلی ما ایرانی ها هستش دیگه، مثلا میگیم که خاک پاتم، مثلا یه دفعه استادم دعوام کردش، گفتش که آقا این اصطلاحات ببخشید دیگه زیاد خیلی به درد شما نمیخوره. گفتم نه دیگه، این حالا تواضع. گفت نه تواضع خاک پا چیه؟ من چرا باید خاک پای کسی دیگه باشم؟ من دعوا کردم. ما ارادت دارم، خواهش میکنم، قربان شما. ما خاک پای شاید فقط معنویات و مذهبیاتمون باشیم، حالا اگه شما اعتقادی دارین تو این زمینه، ولی قرار نیستش که من خاک پای کسی باشم که یه نفر بخواد رو من رد بشه. واقعا درست میگفت، نقد درستی بود. ما تو رابطه میریم هی سرویس هی سرویس هی سرویس، بعد طرف اصلا ببینید وقتی که هی میبینه داره میگیره چرا باید فکر کنی که بعد چیزی هم بده؟ شما وقتی که توی رستوران نشستی هر دفعه میری اونجا پولم بهشون نمیدی، بازم سرویس میگیری، احساس میکنی خیلی آدم گردن کلفتی هستی، خیلی آدم معروفی هستی، خیلی آدم خفنی هستی، بهش فکر نمیکنی که باید پولم بدی. اگر اونا پولی از تو میخوان وقتش رسیده که برگردن بگم ببخشید معذرت میخوام، میشه این سه دفعه‌ای که اینجا اومدی مهمان ما بودید این یه دفعه رو شما حساب بکنی؟ تا وقتی من اینو نگم که اون آدما فکر میکنن مدل اینه، ماشین اینه، شکل اینه، قیافه اینه، استراکچر و ساختار اینه. هیچ کسی هم بدید، من خودم اگر که شما به من هی دائما سرویس بدی خب منم هی میگیرم. پس بنابراین اگر ما زیاد مورد سوء استفاده قرار میگیریم، یک پاش خودمونیم، یه دلیل اصلیش خودمونیم، چون انتظاراتمون رو به موقع نمیگیم، چون احترام خودمون نگه نمیداریم و مشکل عزت نفس داریم برای خودمون. یک سری ببین خب شما وقتی میخوای برای خودت یه احترامی قائل باشی باید یه شهامتی هم داشته باشی دیگه. نمیشه که تو احترام قائل باشی ولی شهامت نداشته باشی. خب وقت چی میشه؟ وقتی که تو میخوای به خودت احترام بذاری اما شهامت نداشته باشی، مثل اینه که مثلا میخوای بری خرید بکنی اما پول نداری. آقا من مخلص شما هستم، من ارادت هم دارم، همون تعارفات و این حرفایی که با هم میزنیم، ولی اگه قرار باشه که مثلا من بگم سوال بپرسین، مثلا شما یه جوری بپرسی که من احساس بکنم قدر کاری که دارم میکنم دونسته نمیشه، دفعه اول با مهربانی، دفعه دوم مثلا ممکنه بگم که داش مشکلی داری شما مثلا. بریم تو روابطمون، آقا یک نفری هستش دائما هی داره به من بی احترامی میکنه، بعد من وایسادم این رابطه افتضاح و گند رو دارم نگر میدارم، بعد به هم میگن نکن. من چی میگم؟ میگم که یک رابطه بعد بهتر از تنهاییه. خیلی ممنونم آقای نیچه، متشکرم از این جمله زیبایی که فرمودید. کی گفته اینو؟ یک جمله بسیار زیبا حضرت پیامبر دارن و میگن که همنشینی با آدم‌های خوب بهتر از تنهایی است، اما تنهایی بهتر از همنشینی با آدم‌های بده. بچه‌ها شما اگر بخواین یواش یواش رو عزت نفستون کار بکنین، مخصوصا اگر عزت نفس شما داغونه، من پیشنهاد میکنم بهتون که یواش یواش باید قدرت اراده و شهامت خودتون هم افزایش بدین. من سازگاری رو دوست دارم. بعضی از شما انسان‌های سازگاری هستین، خدام خیرتون بده. آدمای کم انتظاری هستین، این خیلی آرامش بخشه. ولی کم انتظار بودن با خاک تو سر بودن فرق داره. من نمیخوام شما رو بعد از این لایو به یک موجود طلبکار تبدیل بکنم، اما به یک موجودی که حداقل‌ها رو که به ذهنش میرسه. ببین تو نباید بیای چیزی که من میخوام و بخوای. چیزی که من میخوام با چیزی که تو میخوای فرق داره و اینم اصلا معنیش این نیستش که اون چیزی که من میخوام چون روانشناسم مثلا، چون فلانی هم مثلا از چیزی که تو میخوای بهتر. نه، حتی تو رابطمون هم همینه. ما نباید چیزی که میخوایم رو به هم پاس بدیم. ما نباید چیزایی که میخوایم فکر کنیم از چیزایی که اون میخواد بهتره، یه کاری بکنیم اونم چیزی بخواد که ما میخوایم. نه، ولی ما اون چیزی که میخوایم و یه حد اقلی هم اون چیزایی که میخوایم رو باید داشته باشیم و اونی هم که فاعل این جمله هستش خودمونیم. میتونیم از دیگران هم مشارکت بگیریم ولی خودمون باید بگیم ببخشید من اینو میخوام، من این لطفاً این کار رو برای من انجام بده.
بعضی از شما مثلا برای من تعریف میکنه، میگه آره من نمیدونم چرا اینطوریه، مثلا به هر کسی پول قرض میدم مثلا هیچ کس بهم پولمو نمیده. خب ببین این همه دزد و شیاد که تو جامعه نیست. به نظر من یه مشکلم اینه که تو درست پولتو مطالبه نمی کنی. اون اولش هیچ تعهد و هیچ قراردادی رو نمیبندی. اینجا بودیم گفتم آقا همین شکلی پیش میرین، بعد میرین وارد رابطه میشین، بعد یواش یواش میبینید که نظر سرتون کلا میره. خب یه دفعه سرتون کلا رفت، 2 دفعه سرتون کلا رفت، 3 دفعه احساس میکنین اجحاف شده. وقتی نمیگین طرف فکر میکنه عادیه. بعد 3 دفعه که سرتون کلا گذاشتش یا حقتون رو نداد یا احترام بهتون نگذاشت، تازه میخوایم بریم با دعوا حقتون رو بگیریم، بعد گند میخوره تو رابطتون. پس بعد چی کار کرد؟ میگم باز الان دیگه آخر باشه دیگه، میخوایم جمع بکنیم بگیم آقا این 4-5 تا راه درمانم بگیم و فکر میکنم یه رو دیگه تمومش بکنیم. ببینید نکته‌ای که این وسط وجود داره اینه که تعارف باید تو رابطه، خب قاعده مخصوصا ما ایرانی‌ها نمیتونیم بگیم بدون تعارف بریم همون اولش قرارداد با طرف ببندیم بعد بگیم که ما وارد رابطه شدیم. ولی ما میتونیم که از همون ابتدا با طرفمون یواش یواش اعتماد سازی بکنیم و به جای اینکه وقت بذاریم کلی بریم تو یک رابطه، فرقی هم نمیکنه این رابطه با همسرت، این رابطه با شریکت، این رابطه با رفیق پسرت، رفیق دخترت، با هر کسی که هست، بریم 3 سال هی بدیم بعد آخر سر ببینیم که طرف به رو خودش نمیاره، بعد بریم با دعوا پس بگیریم. نه این به نظر من اشتباهه. و اگر تو به خاطر این رفتارت اون نتایجی که میخوای تو زندگیت نداری، قربونت برم، این فقط مقصرش اونا نیستن. دور و بر ما همه آدمای بدی نیستن. ما بعضا با بدرفتاری هامون، با مهربانی های بی‌موردمون، با ATM شدن های مختلفمون میایم یه کاری میکنیم که آدم‌های از ما میخوان. بعد قراردادو میذاریم زیرش وسط رابطه. فکر کنید که من با شما داشتم به شما داشتم هی سرویس میدادم، بعد یه وسطش میگم که داداش اگه سرویس میخوای دیگه باید پول بدی. چه احساسی به دست میده؟ حس خوبی به دست نمیده. احساس میکنی که باید بازی شده. بعد با این که ما تو اون رابطه خیلی سرویس دادیم، حالا دیگه وقت این رسیده که سرویس بگیریم، یه اتفاقی میفته. اون آدمه فکر میکنه که تو با این که خیلی سرویس دادی داری میزنی زیر صحبتات، چون وظیفت مشخص شده بود، مسئولیتت با انتظارات و رفتارات مشخص شده بود. اگر این 3 نشانه اصلی رو میبینید، اگر کیفیت زندگیتون به خاطر بی‌توجهی به خودتون خیلی بد شده، بیایم با هم این راههای التیامش رو تو این چند دقیقه آخر دوره بکنیم. راه اول، آماده هستین؟ یادداشت بکنیم. راه اول بچه، راه اول اینه که مهربانی با خویشتن. اینجا رو من از روانشناسی اکت قرض میگیرم و CFT. ما میگیم سلام. این خیلی به نظرم جدیدتره نسبت به مفهوم حتی عزت نفس قدیم. داره تموم میشه، امیدوارم که ببین چند دقیقه بکشه. میگیم که اگر یک انسانی با خودش مهربان است، پس او عزت نفس کافی را دارد، او نمره روانیش خوبه. بیایم با یک مثالی این داستان رو برای شما بازگو بکنم. بچه‌ها فرض کنید که همین الان میریم تو خیابون، بعد میبینیم که یه بابایی یه بچه‌شو داره سفت و سخت میزنه. یه بچه 4 ساله. متوجه میشی از مؤاخذه‌ای که پدر داره میکنه که این بچه یه دونه مثلا نوشابه براش خریده بودن، از دستش افتاده شکسته. بابا هم داره میزن، فوش میده، خاک تو سرت کنم، هم مال بی شورتان لنگه مادرتی، هم بی ارزه این، تمام پول منو از بین بردین، خاک تو سرت. خب آیا شما رفتار این پدر در ملأ عام به وسط خیابون با این بچه 4 ساله هم میپذیرین؟ شاید حتی اصلا بخوایم برین به پدر بگین آقا چیکار داری میکنی؟ این بچه 4 سالشه. ولی بعد شما یادتون باشه که اکثر ما مشغول چنین تربیتی نسبت به خودمون هستیم. یعنی اگر بریم تو خلوتمون، بریم توی حیات خلوت زندگی خودمون، بریم تو قلبمون، میبینیم که بله من دقیقاً خودمو دارم همین شکلی تربیت میکنم. یعنی با اولین اشتباه، با اولین شیشه‌ای که از دستم میفته میشکنه، با اولین رابطه‌ای که از دست میدم، با اولین پولی که از دست میدم، چیکار میکنم؟
شروع میکنن به زدن خودم، شروع میکنن به فحش دادن. یکی از مهمترین مؤلفه های عزت نفس پایین خود سرزنشگری یا سلف بلیم هستش. دائما طرف نشسته هی داره خودش خاک تو سرت کن. اصلا تو از بچگی هم آدم نفهمی بودی، تو اصلا لیاقت نداری. ببین نگاه کن، من ببین دختر پس مردم چیکار کرده، برو پسر مردم ببین چیکار کرده، برو ببین یارو چقدر موفق شده تو زندگیش، به به. اصلا ببینید این حجم از عقده‌ای که شما در اینستاگرام میبینید که آدم‌ها نسبت به افراد موفق دارن، حالا یا بخل و حسادت یا شیفته شدن یک سری افراد موفقی که فقط ظاهرا موفقن، تازه اصلا موفق هم باشن. انقدر چرا انقدر دنبال موفقیتی؟ یه علتش میدونی چیه؟ یه علتش اینه که از اول دنبال موفقیت دیگران بودی، از اولش خودتو لایق موفقیت نمیدونستی، از اولش دوست داشتن خودت رو مشروط کردی به موفق شدن خودت. بچه اینو یواش بهتون میگم، در گوشتون بهتون میگم، تو رو خدا به کسی نگیم. بیشتر ما نحوه گویشمون با خودمون شبیه نحوه گویش پدر مادرهامون در موقع بچگی با خودمونه. اگر شما پدر مادری داشتین که در بچگی شما رو بیشتر توبیخ میکردن، بیشتر سرزنش میکردن، بیشتر تو سرتون میزدن، حالا هم امروز فکر میکنید که برای اینکه بزرگ بشیم باید همون شکلی پیش بریم. بیشتر ما فکر میکنیم به خاطر سرزنش ها و انتقاد های پدر مادرمون بزرگ شدیم. نه خیر بچه ها، ما اگه تو کوچه میذاشتن ما قد میکشیدیم. معذرت میخوام، این معنیش این نیستش که ما به حرمت پدر مادرمون رو نشناسیم. نه، این به معنی اینه که ما به خاطر لطف خداوندمون، به خاطر فیزیولوژی بدنمون، به خاطر دی ان ای مون بزرگ میشیم، رشد میکنیم، یاد میگیریم. مگر اینکه وسط جنگل ما رو بذارن. ما به خاطر سرزنش ها و تو گوشی هایی که از معلممون خوردیم بزرگ نشدیم. اینو میگم که شما فکر نکنید من منظورم فقط پدر مادر هست. شما در قالب اول برای بهبود عزت نفستون باید این معادله رو حل بکنید که آقا شما بچه انتقاد و سرزنش و تیکه و طعنه نیستی. چون خیلی از شما باورتون اصلا این شده که آقا بله انسان تا زمانی که تو سر خودش نزنه یا یه کسی نه پدرش رو در بیاره بزرگ نمیشه. آقا کی گفته؟ کی گفته؟ کی گفته ما بزنن تو سرمون تا ما رشد کنیم؟ مهربانی با خویشتن یعنی این که آقا این سیکل معیوب تربیتی که شاید از بچگی با ما بوده رو بزنیم بهتر. آقا ما نمیتونیم که کاری بکنیم که تمام پدر مادرهای دنیا بیان بچه‌هاشون رو به زیبایی تربیت بکنن، ولی میتونیم به هم یاد بدیم، میتونیم به شما یاد بدیم که شما خودتو درست تربیت بکنید. من واقعا هرس میخورم از دست کسانی که به ما هی گفتن که هر چقدر بیشتر به خودت سخت بگیری، هر چقدر اینطوری بکنی بزرگتر میشی، رشد میکنی. و ما واقعا باورمون شده، فکر می‌کنیم که بله تمام موفقیتایی که به دست آوردم به خاطر این بود که زدم خودمو سرویس کردم، زدم خودمو آسفالت کردم، زدم خودمو پدر خودمو در آوردم. نه عزیزم، این نبوده. پژوهشی داری؟ پشتش دلیل منطقی و علمی داری؟ نه قربونت برم. اینا باورامونه، اینا رو به ما گفتن، اینا خرافاته. ما دقیقاً محصول زمانهای مهربانی هستیم. انسان در زمین و خاک عشق رشد میکنه. انسان در زمین و زمانی رشد میکنه که احساس محبت کرده باشه. نگاه کنید دور براتون، ببینید که بچه‌هایی که با محبت نامشروط پدر مادرشون، با محبت نامشروط نسبت به خودشون رشد کردن، امروز چه سهمی از کیفیت و رضایت زندگی دارن. هی زدن تو سرمون، ما باورمون شده که باید بزنن تو سرمون. نخیر، یه جایی زورمون نمیرسه، پدرمونه، مادرمونه، عزیزمونه، یه قدرتیه که اصلا حالا به هر دلیلی نمیتونیم کنیم، ولی دیگه خودمونم بزنیم سر خودمون. چی میونه از من؟ قدم اوله حل مشکلات عزت نفس اینه که من مهربانی با خویشتن رو شروع کنم. من توی همایش اکت اکسیژن یه مدیتیشنی دارم که چون فرصت نمی‌کنیم منو انجامش بدیم، ولی بهتون یاد میدم که اگه نتونستم همایش هفته اسفند رو بیاین، این کار خودتون انجام بدید. شروع کنید بعد از همین برنامه که بعداً هم فراموش نکنید. بعد از همین برنامه که این لایو تموم شد، اول ازتون میخوام 7-8 دقیقه دیگه که لایو تموم میشه
استوریش بکنید بچه‌ها. هم به خاطر اینکه ما خوشحال میشیم وقتی که دیده میشیم و انرژی و انگیزه میگیریم، هم به خاطر اینکه به 4 نفر دیگه کمک بشه. دومی که این مدیتیشن رو انجام بدین، یاد یکی از خاطراتتون بیافتین یه اشتباهی که کردین، بعد تو اون اشتباه ببینید چیا میاد تو ذهنتون، ببینید به خودتون فوش میدین، ببینید تو سر خودتون میزنین یا نه به عنوان یک پدر مهربان با خودتون رفتار میکنین. وسط خیابون میزنین پدر خودتون در میارین یا نه؟ از این دست آدما هستین که بعد از چند دقیقه، بعد از چند ساعت یواش یواش زیر بغل خودتون رو میگیری، میگی علی خیلی تحت فشار بودی، اگه اونجا فلان رفتار اشتباهو انجام دادی داداش، خب شما حس خیلی پرفشاری رو سپری کردی، خیلی روزای سختی رو داری میگذرونی. بچه اون جایی هستش که بغضمون میگیره، میگیم بابا حق داشتی لعنتی. اون لحظه مهربونیه و چقدر ماها بهش احتیاج داریم. خدا شاهد. همین که میگم بغضم میگیره. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه به خدا که ما با خودمون مهربون نیستیم، به خدا که حواسمون نیست چی داریم میکشیم. قربونت برم، بیشتر ما تحت فشار رشد کردیم، بیشتر ما تحت فشار بزرگ شدیم، شکرگزار نعمت‌هایی که داشتیم هستیم، اما نمیتونیم نادیده بگیریم فشارهایی که تو زندگی بهمون اومده. سختی کشیده زندگی هستیم، تا بوده درس و مدرسه و بدو کنکور و قبول شدن و قبول نشدن و استرس و استرام، بعد حالا برو سر کار بکن، بعد حالا برو تو رابطه فلان بکن. بابا خیلی سخت بوده. خب ما اومدیم بزرگ شدیم رشد کردیم الحمدلله تا اینجاش، خدا رو سر هزار مرتبه بشه، تک به تکمون سرمون بالاست. ولی حواستون باشه ما باز هم اشتباه خواهیم کرد، باز هم تو رابطه به درست یا به اشتباه ترک میشیم. یه آدم نمیفهمه ما رو میذاره تو میره، یه آدمی هم میفهمه میذاره میره. خب حالا این فقط نمیتونه زنت باشه که، این میتونه رفیق جونجونیت باشه. واقعا اینقدر آدما راجع به عشق و اینا صحبت میکنن، یه وقتی آدم یادش میره که آقا رفیق‌های مهم همجنس، معلم، استاد، پدر، مادر، اینا چقدر عنصرهای مهمی تو رابطه ما هستن. خواهر برادر، یعنی شما تا یه دونه کارگاه ندیدی در دنیا شاید که آقا بیاد بگه که آقا چطور با خواهر برادرم رابطه بهتری بسازیم. مثلا مهم نیست، همه میخوام برن مخ یکی دیگه رو بزنن. اون حرفی هم که من راجع به پدر مادرم زدم منظورم این نیستش که بریم با حسادت و یقه گیری بکنیم، نه، گذشته اونم انزه خودش اون موقع ها داشته ما رو تربیت میکرده. ولی اگر که اشتباه بوده چرا من رویش رو ادامه بدم، بعد نفرتمو انتقادمو نسبت پدر مادرم افزایش بدم؟ اعتماد به نفس نه، عزت نفس مشروطه، دوست داشتن مشروطه. یعنی من تو رو زمانی دوست خواهم داشت، نگو چرا شاید بچگیامونه معلمه بهمون میگفت یا پدر مادر، من زمانی تو رو دوست خواهم داشت که تو نمره فلان بگیری، که تو جلوی دیگران آبروی منو دیگه نبری، که تو، یعنی تو اگه من این کارا نکنم من دوست نداری؟ ای وای بر این تربیت، نه ای وای بر من. مگه میشه آدم بچه‌شو دوست نداشته باشه؟ مگه میشه آدم بچه‌شو به خاطر اینکه شیشه نوشابه انداخته شیکونده دیگه دوست نداشته باشه؟ میگه باز بیورسه باز دیگه من تو دوستت ندارم. حاجی مگه اومده بودی شلوار بخری که دیگه الان پاره شده دیگه دوستش نداری؟ این تیکته، این نطفته، این عشقته، این وجودته، مگه میشه دوستش نداشته باشی؟ تو که دوستش داری، چرا بی خودی یه چیزی بهش میگی که الکیه؟ چرا از لولو میترسونیش؟ و ما هم نسبت به خودمون مهربانی با خویشتن. اون مدیتیشنی که توی روانشناسی هک انجام میدن نیم ساعت تقریبا 20 دقیقه طول میکشه، ولی الان بهتون میگم مراحلش چیه. یکی از خاطرات بد و منفی رو به خاطر میاریم، بعد شروع میکنیم به گوش کردن و توجه کردن به محاورات منفی. بعد تمام تلاشم اونجا میکنم با اون حرفایی که میزنم افراد آگاهیشون نسبت به اون اتفاق بیشتر بشه. بعد تمام تلاشمو میکنم که حالا شروع بکنم به این که یک مقدار رابطه خودمو با خودم بهبود بدم. یه وقتی لازم خودمون رو از بیرون ببینیم. من فکر می‌کنم اینجا خود تاریک شده، ببینم اینجا الان بهتره، یعنی تو این فضا آره فکر کنم چه بهتره اگه نیفتم. یه وقتی بچه‌ها لازمه که ما این کارو بکنیم که بیایم اگر دوستم این اتفاق بد و منفی براش افتاده بودش من چجوری باید باش رفتار می‌کردم.
از بیرون خودمون رو نگاه بکنیم. این شکلی خیلی راحت میتونیم مهربانی با خودمون رو پیشه بکنیم. مهربانی با خویشتن همون بغضه بود که منم دوباره هر وقت که راجعش صحبت میکنم، انقدر که خودم نسبت به خودم، انقدر که شماها نسبت به خودتون این مهربانی رو کم دارین، واقعا بیشتر اوقات که راجبش صحبت میکنم دلم میسوزه برای خودمون و تنهاییمون. ببین هیچ آدم تنها نیست مگر اینکه با خودش مهربون نباشه. خب این قدم اول شد. برای مشکلاتم دلم بسوزه، برای سختی‌هایی که در زندگی کشیدم با خودم هم نوایی داشته باشم، بفهمم چرا تحت فشار بودم، بفهمم این حجم از مشکلات بالاخره استرس آدمو میبره بالا. این به خاطر بی‌لیاقتی من نیست، به خاطر بی‌شخصیتی من نیست، به خاطر این نیستش که من آدم کودنی ام. من بالاخره هر کسی دیگه توی این جایگاه قرار میگرفتش، این حجم از فشار استرسش میرفت بالا، ممکنه این رفتار اشتباه هم انجام بده. بریم سراغ دومین درمانمون. اولی پس شد مهربانی با خویشتن. حالا درمان نمیگیم، التیام بگیم بهتر. توی درمان 2 یا تو التیام 2 تأکید روی نقاط قوت باشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه من برم بیشتر روی این کار بکنم که وقتی ببین یه وقتایی تو استخدام یه چیز جالب براتون تعریف کنم. من تو استخدام بودم، به طرف اومده جوونی اومده، بعد مثلا 50 نفر دیگه هم رقیب داشته که اونجا استخدام بشه یا نشه. بعد بهش میگم که تو میتونی به من بگی که چرا من باید تو رو استخدام بکنم اما اون 50 نفر بیرون استخدام نکنم؟ بعد بعضیاشون اینطوری میکنن. والا دیگه خودتون صلاح میدونین دیگه، هر جور که میگم اینو که میدونم این حق منه، لازم هم نیست شما به من یادآوری بکنین که خودم صلاح میدونم و اینا. منتها تو من بگو که چرا تو رو استخدام بکنم. باور بکنین که اکثر آدم‌ها جواب درستی برای این ندارن. قبلا بهش فکر نکردن چرا من. ببین از اون وریشو فکر کردن که چرا من، با چه خدا دوستم نداره، پدر مادرم دوستم نداره، هیچ کی منو دوست نداره و ولی اون طرف چرا من ویژگی‌های مثبتش رو نمیبینه. اون شکرگزاری و الحمدللهی که بعد نسبت به خودش داشته باشه رو نداره. و اینا همه دست به دست هم میدن تا من در روش التیام 2 به شما بگم که عزیز من، شما تلاش بکن که یک مقدار راجع به ویژگی‌های خودت بیشتر بدونی، راجع به نقاط ممتازت بیشتر بدونی، در کشف نقاط قوت تست بده. مثلا در دوره شکوفایی، حالا آخرش من صحبت میکنم که وقت عزیزان گرفته نشه، در دوره شکوفایی توی عزت نفس ما ترم 3 کاملا مبتنی بر اینه که آقا اصلا بیایم رو نقاط قوتمون کار بکنیم. این ببینم میتونه شارژ کنه. بیایم رو نقاط قوتمون کار بکنیم، ولی آدما مثلا روی این شان زمان زیادی نگذارن. تست بدیم، با آدمام حرف بزنیم، از رئیسمون بخوایم بهمون بگی نقاط قوتمون چیه، از خواهر، برادر، پدر، مادر. من چه ویژگی خوبی داشتم تو بچگی؟ من تازگی مثلا میگه نزدیک 40 سالگیمه، با پدر مادرم گپام این شکلیه. دوست دارم از بچگیم بیشتر بدونم، دوست دارم از بچگیشون بدونم، دوست دارم داستان‌هاشون رو بیشتر بشنوم. دارم شجره نامه ذهنیمو کامل میکنم تا نقاط قوت فامیلم رو بیشتر تشخیص بدم. نمیدونم دیدین تو استوریا راجع به آقای استاد جمال میرصادقی گفتم، راجع به این حرفا زدم و دوست دارم بدونم داستان‌های خوب و قشنگ زندگی خودم و خانواده‌ام بهم انرژی میده. این عزت نفس عمومی خانوادگی منو میتونه بالاتر ببره. سومی، اجازه بدیم تشویق‌هایی که میشیم به ما بشینه. ببینید خداوند، صدای از اون پخش شد، خداوند به انسان تبریک میگه بابت ویژگی‌هاش و بابت آفرینشی که انجام داده. تبریک میگه. ما مبارک هستیم. ما در هر جای دنیا که به دنیا اومدیم یک اتفاق جالبیم، چه برای خداوندمون، چه برای طبیعت، چه برای دنیا و چه برای دولت‌ها. امروز تمام دولت‌ها دنبال ذات و ولد بیشتر هست. اکثر دولت‌ها این شکلی هست. پس به وجود اومدن یک آدم ذاتاً اتفاق درست و قشنگیه. پس بنابراین ما امروز چرا به خودمون نبالیم؟ اجازه بدیم ویژگی‌های مثبتی که میشنویم تو پوست و استخونمون بره. بچه‌ها ببینید، من خودم هم یه خورده اینطوری آدم سختیم. مثلا بارها شده دانشجوها مثلا وقتی میگن که تو زندگی ما رو عوض کردی، من یه مقدار سختم میشه.
مثلا همیشه بهشون میگم که ببینید من نمیتونم زندگی کسی رو عوض بکنم، شاید یکم به زندگی شما کمک کرده باشم، اما اجازه بدین که مثلا یه خورده سخت قبول میکنم. ولی تازگی‌ها فکر میکنم به این که اجازه میدم حرفشون رو بزنن، حتما بهشون میگم که دلیل اصلی موفقیتات خودتی. بعد یه سهمی هم برای خودم برمیدارم، میگم خب داره میگه که تو تونستی کمکش کنی دیگه. من یه وقتای خودم هم دارم میگم، مشکل خودم رو دارم بهتون میگم. مثلا باور نمیکنم تغییراتی که آدما بهم میگن، با سیدیای تو کردیم، با دوره‌های تو کردیم، با کتاب تو کردیم، مثلا میگم نکنه دارن مثلا الکی میگن، نکنه میخوان خوشحالم بکنن. بعد وقتی گوش میکنم میبینم نه، منم یه سهم کوچیکی داشتم، و اجازه میدم که اون سهم کوچیکمو حداقل بردارم. ولی اگر بگم نه این داره دروغ میگه، همسرم بهم میگه که تو چقدر آدم مهربانی هستی. منظورت چیه؟ قیافه هم این شکلی شده. منظورت چیه؟ و منظوری نداره که، داره میگه تو آدم مهربانی هستی. نه، این یه چیزی میخواد پشت این قضیهش هست، یه چیزی میخواد قایم بکن، داره تیکه میندازه. اجازه میدم مهربانی تو پوست خونم بره. چرا که وقتی که من از درون احساس ارزشمندی نمی کنم، اگر با آینه دیگران احساس ارزشمندی بکنم، یواش یواش میتونم به سلف اکسپتنس برسم. وقتی که اکسپتنس دیگران رو دارم، حالا میتونم به درونی سازی اونها بپردازم. تازه زمانی که شما یه مقدار حالتون بده، بعضیاتون ناخودآگاه این کارو میکنین. چیکار میکنین؟ میرین به دیگران میگین که من واقعا آدم بدی بودم که اون آدم منو ترک کرد. من واقعا آدم بدی بودم. این اصلا به صورت غریزی ما انجامش میدیم. واقعا بعد این کار کرد. بعد چند روز از واقعی که گذشت، میرم از پدرم، مادرم، دوستم، روانشناسم، همکارم، رفیقم، برادرم، خواهرم میپرسم که من تو رابطه با فلانی خوب نبودم. واقعا من اینقدر آدم بدیم که اون بخواد منو ترک بکنه. بعد وقتی که من خواهرم بهم داره میگه که نه تو اینقدر آدم بدی نیستی، خب اجازه میدم که تو پوست خونم بره. چرا نره؟ 4 یکی از درمان ها و التیام هایی که ما میتونیم عزت نفسمون رو بدیم این هستش که من بیام مهارت ها و توانمندی ها ما افزایش بدم. یعنی چی؟ یعنی خب ببینید، من چقدر بیام بگم که عزت نفسم خوبه، چقدر بیام بگم که مثلا مردم منو باور بکنید، خودم رو باور بکنم، جمله تأکیدی بگم من خودم را باور دارم، اینا به نظر من زیاد نمیتونه تاثیر بذاره. من پیشنهادم اینه که واقعا بیام توانمندی های خودم رو بالا ببرم. یعنی بیام نقاط قوت خودم رو تشخیص بدم، ببینم من ببینم که من چه ویژگی‌های خوبی دارم. اونها رو اگه به خودم تاکید داشته باشم خوبه ها. مثلا من آدم مهربانیم، بعضی وقتا یادم میره، فکر می‌کنم خیلی آدم سختگیرم، خودم دارم میگم خیلی جدی، مثال جدیه، ولی بعضی وقتا یادم میره آدم مهربانی هستم. بعد اینو به خودم میگم که من آدم مهربانیم. یاد مهربانیایی که کردم میافتم و کمکم میکنه. توی 4مین مسئله‌ای که من اینجا دارم میگم اینه که خیلی خوب، من توی نقاط ضعفی هم دارم دیگه. به جای اینکه بنشینم و باور داشته باشم که خب هیچ کاری نمیتونم بکنم، این نقاط ضعف منه دیگه، همین. نه، سلامت روانی شما این است که یک سری نقاط ضعف خودتان را بپذیرید و دیگه تلاشی نکنید که بخواید تغییرش بدین، ولی یک سری نقاط ضعفتون رو هم به عنوان هدف انتخاب بکنید و تلاش بکنید که اونها رو بهبود بدید. هیچ چیزی به اندازه این به من کمک نمیکنه که من تو واقعیت بهتر بشم، قوی‌تر بشم. فرض کنید من آدمی هستم که تو روابط به حقوق خودم بی احترامی میکنم. خب حالا میخوام یواش یواش به حقوق خودم احترام بذارم. چیکار میکنم؟ وقتی دوستم 3 دفعه بهش زنگ میزنم جواب منو نمیده، با ملایمت، با مهربانی میگم، پیامک میدم، زنگ میزنم بهتره. یا حتی وقتی دیدمش بهش میگم که برادر، خواهر، دوست خوب من، مادر من، رفیق قدیمی من، استاد من، چیزی شده که 3 دفعه من زنگ زدم جواب من ندادی. این خیلی بهتر از اینه که من بذارم اینها جمع بشه، تبدیل به یک خشم بزرگ بشه و بعد تبدیل به یک عصبانیت کومنده بشه، گوشی رو بردارم یا بکنی کی هستی که تو جواب منو نمیدی، پر رود کردم فلان. خب چرا این اتفاق میفته؟ این اتفاق زمانی میفته که من به جا در زمان درست به خودم احترام نذاشتم. خب اون آدم به من احترام نمیذاره. حالا در درمان 4، در التیام 4 دارم میگم
ببینید چه مهارت‌هایی لازمه روش کار بکنید. مثلا بعضی از شما واقعا باید برین رو جرأتمندیتون کار بکنید. این یه مهارته. من آقا یه سری حرفا رو باید بزنم، هر چقدرم که سخته، هر چقدرم که احساساتی که این رفتار ممکنه در من ایجاد بکنه دوست نداشته باشم. مگه قرار ما همه چی رو زندگیمون دوست داشته باشیم؟ من نمیشه که توی ساحل آرامش زندگیم بشینم بعد بگم میخوام شنا کردن یاد بگیرم. شمایی که مشکل عزت نفس داری قرار وسط یه اقیانوس بری شنا بکنی. مگه میتونی بگی که وای من میترسم؟ منم میترسم، ولی با ترسم قدم برمیدارم. منم میترسم که طرد بشم. کیه که نترسه؟ یه آدم خیلی خودشیفته فقط از این چیزا نمیترسه. همه ما از این که دوستانمون از دست بدیم، از این که آدم‌ها ما رو ترک بکنن، هیچ کس خوشش نمیاد. ولی اتفاقا من باید آماده این باشم. روانشناسی اکت اینو به اون میگه. تو باید آماده احساسات منفی که تو زندگیت ممکنه به ترسونتت باشی، یه هان بهش بگی ها دوست ندارم تو اتفاق بیفتی، ولی اگرم اتفاق بیفتی من هستم. اگر همسایه شما بدونه که میتونه با یک داد زدن هر کاری دلش میخواد در همسایگی شما انجام بده، تا بخوای حرفی بزنی یه داد میزنه و نمیذاره تو به حقت برسی. تو باید چیکار بکنی؟ بعد با احترام بگی آقای محترم داد نزن، درخواست تو داری بگو. یه بار دیگه هم داد بزنی منم داد میزنم. یه بار دیگه داد بزنی میام ازت شکایت میکنم، میام زنگ میزنم پلیس هستم. مگه قراره تو اینجا هر دفعه داد بزنی تن بدن من بلرزه منم هیچ کاری نکنم؟ مثال بی‌مزه‌اش بود. ولی من تو زندگی رابطه‌ام، توی کارم خیلی راحت باید آماده باشم. قرار نیستش که من دنبال احترام باشم ولی خودم بزرگترین بی احترام کننده به خودم باشم. در شماره 4 من میرم رو صلاحیت‌ها و ویژگی‌های مثبتم کار میکنم، ویژگی‌های بهتر پیدا میکنم که یکیش برای افزایش عزت نفس چیه بچه‌ها؟ اینه که من جرأتمندی داشته باشم، شهامت داشته باشم و به درستی با مهربانی حرفمو بزنم. اگه شما تونستین جرأتمندی و شهامت رو با مهربانی ترکیب بکنید، این معجون فوق‌العاده‌ای برای ساخت روابط شما، برای ساخت عزت نفس شما، برای ساخت مشارکت شماست. احترام و شهامت این دوتا با هم قشنگن. نه احترام خالی کافیه، نه شهامت خالی. اینا جفتشون بی‌مزه‌ن. هیدروژن و اکسیژن با هم تولید آب میکنن قشنگه. وگرنه شما هیدروژن رو جدا بخوری، اکسیژن هم جدا بخوری، هیچ اتفاق مثبتی توی گرسنگی برات نمیاد. این دوتا با هم قشنگن. من تو رابطه احترام برای همسرم، برای رفیقم، برای پدرم قائلم. از اون طرفم شهامتشو دارم که حق خودم رو در جای درست، در زمان درست، در مکان درست بگم. آخرین نکته راجع به عزت نفس افزایش اراده است. تحقیقات بسیاری از روانشناسا ثابت کرده کسانی که مشکل اراده دارن، ویل پاور، کسانی که مشکل اراده دارن، ویل پاور، در واقع افرادی هستن که به شدت، نه اینو جایی نخوندم از خودم گفتم، اینا داره عزت نفسشون میاد پایین. افرادی که مشکل اراده دارن عزت نفسشون داره میاد پایین تر. یکی از راهکارهایی که جدیداً خوندم اینه که ما با افزایش ارادهمون میتوانیم میزان عزت نفسمون رو افزایش بدیم. شما اگر که ببینی تنهایی، آدما میلی تو رابطه باهات ندارن، ولی خودت داری ورزشتو انجام میدی، خودت داری کتابتو میخونی، خودت داری دورتو میگذرونی، این نشون دهنده اراده توئه، نشان دهنده سلف کنترل توئه، نشان دهنده خویشتن‌داری توئه. این فرد توی لحظه‌های سختی که به هر آدمی حمله میشه، تنها میشیم، شکست میخوریم، عزت نفسشو بهتر نگه میداره. چرا؟ چون به خودش واقعا باور داره. چون ما انسان‌ها جوهرمون اراده است. حالا اراده، اون انرژی ذهنی، اون انرژی روانی که ما داریم برای انجام کارها. و یه درس خیلی قشنگش که من برای دوره شکوفایی آمادش کردم اینه، به شما میگم. میگه آقا انرژی ذهنی، انرژی روانی محدوده. تو اگه از صبح بلند شی بخوای با همه بجنگی، بخوای با همه دعوا بکنی، بخوای از صبح تا شب با خودت دعوا داشته باشی، این انرژی روانیت در واقع از بین میره. یه کتابی آقای روی بامیستر داره به نام قدرت اراده و همین ویل پاور که تو این زمینه بهتون معرفی میکنم، میتونید بخونیدش. پس بنابراین ما برای افزایش عزت نفسمون یه راهکار دیگه هم که داریم این هستش که بیایم رو ارادهمون کار بکنیم.
شما وقتی میری ورزش میکنی، وقتی میری رو رژیم غذاییت کار میکنی، وقتی که میری میدویی، همون دوی ماراتونی که من پیروز برای شما گذاشتم یکی از درس‌های بسیار مهم این صفحه است. شما بعد از الان بهش فکر کنید، به دوی ماراتون یه روزی حالا از الان آماده شی برای 3 سال بعد بری شنا کردن توی قوی‌تر بکنی. ما نیاز به مهارت‌های بیشتر داریم برای اینکه اتفاقات خیلی خوب بیفته. من تا قبل از اینکه بخوام سوالا رو جواب بدم، لایو ما اینجا تموم میشه. به سری سوالم جواب میدم خدمتتون. ولی قبلش دوست دارم که 2 تا موضوع رو براتون یادآوری بکنم. من هیچ وقت از این آدما نبودم بیام بگم که بچه‌ها این دوره رو بیاین نمیدونم زندگیتون تغییر میکنه و فلان میکنه. نه، من نمیتونم زندگی کسی رو تغییر بدم. من میتونم به زندگی آدم‌ها کمک بکنم. اونم تازه من به اون علم محدودی که دارم و محصول دست پرورده دانشمندها و آدم‌های بزرگ دنیاست، اونها رو برای شما روایت میکنم. پژوهشاش انجام شده و تلاش میکنم که اونها رو در اختیار شما قرار بدم تا از طریق اون بتونید به زندگیتون کمک بکنید. ازتون میخوام اگه همین الان این انرژی در شما شکل گرفت که دوست دارین روانشناسی اکت رو یاد بگیرین، همین امروز برین، همین الان، چون تعداد جای کمی باقی مونده، 25% ظرفیت سالن باقی مونده. کارگاه هفته اسفند رو تهیه بکنید. پروتکل ها انشالله به امید خدا رعایت میشه. ظرفیت سالن رو محدود کردیم که آدما راحت بتونن کنار هم دیگه قرار بگیرن. این آخرین برنامه اکسیژن من هستش. دوم این که اگر که تهران نیستین، ایران نیستین و دوست دارین از برنامه من استفاده بکنید، من بزرگترین دوره، حالا این بزرگترینم ولش کنید، من یه دوره خیلی خوب برای شما فراهم کردم به نام دوره شکوفایی. تمام آنچه که شما بهش احتیاج دارین رو در این دوره برای شما فراهم کردم. 8 ترمه و فکر میکنم گمان خودمه دوره بزرگترین دوره خودشناسی حداقل کشور باشه که به صورت غیر حضوری برگزار میشه. کاملا مبتنی بر روانشناسی مثبت نگر هستش. 8 ترم غیر حضوری، 80 ساعت دوره است و شما از تمام دنیا میتونید تو این دوره شرکت بکنید. روانشناس دارین کنارش برای خودتون و خیلی دوره عجیبیه، یعنی واقعا بهش افتخار میکنم. 3 سال روش کار کردم، فقط 1 سال نوشتنش طول کشید و امروز آماده شده. ترم 1 راجع به عزت نفسه، ترم 2 راجع به خود تئوری شکوفایی، چطور باید شکوفا بشیم، ترم 3 راجع به کشف نقاط قوته که چگونه نقاط قوت خودمون تشخیص بدیم، ترم 4 راجع به رابطه است، ترم 5 راجع به اینه که چطور در کسب و کار و شغل و تحصیلمون موفقیت‌های بیشتری داشته باشیم، ترم 5 راجع به معناست، چگونه خدمت کنیم و زندگی معنوی قشنگتری داشته باشیم، ترم 6 راجع به لحظات سخت زندگی هستش و ترم آخرش هم فکر کنم 1-2 ترم جا انداختم. حالا خلاصا این 7-8 ترم 80 ساعت طول میشه، 3 ماهه میتونید تمامش بکنید و فکر میکنم برای شروع سال 1400 خیلی اتفاق خوبی باشه. یک جلسه معارفه هم داره که قبل از اون جلسه معارفه شما یه تستی میدین، اگر که 5% افراد شاید به درد این دوره نخورن، اونا رو ما تشخیص میدیم که تو این دوره شرکت نکنن، بقیه عزیزان میتونن شرکت بکنن. شما میتونید که دایرکت بفرستین بگین من میخوام در دوره شکوفایی شرکت بکنم و شماره تلفن و اسم خودتون رو بفرستین. یه دوره هم دارم به نام دوره اسطوره ها که در واقع 1 ساله است. همین هفته اسفند دوستانی که ثبت نام کردن میان. این دوره برای همه نیست، اون دوره شکوفایی برای درد همه میخوره، ولی این دوره اسطوره ها برای افراد ویژه‌ای هستش که رهبران بزرگ کشور هستن یا میخوان بشن و در واقع میخوان یه دوره خودشناسی خیلی خاص و متفاوت و کنار آدمای بزرگ کشور بگذرونن. این دوره معارفش توی اسفند ماه هستش و میتونید برید تو سایتش، تو صفحهش، فکر می‌کنم تو استوریا باشه، اونجا راجع به اطلاعات کسب بکنید. ولی دوره شکوفایی واقعا به درد تک تک شما میخوره، دوره اک به درد تک تک شما میخوره، اما دوره اسطوره فقط به درد یه عده خاصی میخوره که در واقع میخواد مهارت‌های رهبری و خودشناسی اکت رو با هم بلد بشه. اصلاح ادب شد، ببخشید. بریم سراغ سوالات. من سوالای شما رو جواب بدم. خب دیگه شبم شده ولی خب قربونتون برم. مرسی از محبتتون. امیدوارم لایو امروز دوست داشته باشین. عزیزم مرسی. خب
سوال خیلی خوشحال میشم راجع به عزت نفس جواب بدین. من متاسفانه وقت برای مشاور خصوصی ندارم، معذرت میخوام ازتون. متشکرم از محبتتون. خب لایف سیو میشه، حتما سیو میشه. دوره شکوفایی رو گفتم دایرکت بدی، شماره اسمتون رو، شماره تماستون رو و اسم کلمه شکوفایی رو بفرستین. قربونتون برم. با افرادی که ما رو تحقیر میکنن چیکار بکنیم؟ خب ببینید، ما نمیتونیم هر فردی که اشتباه میکنه رو بذاریم کنار برای همیشه، ولی ما میتونیم که چندین کار مختلف انجام بدیم. اولا باید خودمون رو قوی تر بکنیم در مقابل تحقیرها، در مقابل انتقادها. این قدم اوله به نظر من. بکنم انقدر انتقاد بکنن که بمیرن. مهم اینه که من تو مسیرم دارم حرکت میکنم و حالا اونام به اشتباه دارن انتقاد میکنن. اگرم که دارن درست میگن که میشنوم و یاد میگیرم که چجوری باید رفتار بکنم که اوضاع بهتر بشه. یه سری هم هستن که خب مریضن، اصلا دوستان همینطوری ما رو خورد کنن و تحقیر بکنن و اصلا تو بچگیشون هم که دیگه باشون این کار کردن. خب ببین نداره. اگر قسمت جدایی نشدنی خانواده ما هستن، آدم عزیزی هستن، من اینو میذارم به قول علن دوباتر، میگه که هر ویژگی منفی که آدم‌ها دارن به خاطر یه ویژگی مثبت دیگه است. این آدم دلسوز منه، داره اینا رو میگه، مدل دلسوزیش این شکلیه. پس سعی میکنم که با مهربانی یه جایی براش بذارم، هر چند که به درد من نمیخوره. مثل یه هدیه است که شما مثلا دوستش ندید. مثلا ما بچه بودیم کتاب ژول ورن برام می آوردن، نمیدونم شما یادتونه یا نه، ما در 60 یکی از مزخرف ترین کتابایی که میگه، نه کتابی که کتاب خوبه همیشه، ولی مثلا همش ژول ورن میدادن. بعد مثلا ما همشو داشتیم، بعد یارو باز ژول ورن میداد. بعدن خب به دردمون نمیخورد، ولی نمیتونستیم با کتاب بزنیم تو صورت یارو که مثلا میگفتیم دست در نکنه، خیلی ممنونم، واقعا چقدر مثلا دوستش دارم، شاید حتی اینم میگفتیم. به دردمون نمیخوره اون انتقادی که اون آدم میکنه، اوکی میذاریم یه گوشه، ما هدیه میدیم به یکی دیگه، یا اصلا نه همونطوری ازش تشکر میکنه. اون آدم انتقاد داره میکنه به خاطر اینکه فکر میکنه داره به ما کمک میکنه. حواسمون باشه. ببینید، جدا شدن از آدم ها به خاطر انتقادشون به نظر من واقعا آخرین کاره. من همیشه اینو میگم، ما انقدر آدم خوب دور و برمون کمه که دیگه نمیشه هر دقیقه هم یکی رو بذاریم به خاطر یه ایراد کنار. بعد یاد بگیریم با آدم ها سازگار باشیم. بچه‌ها واقعا آخرین راهکار جداییه، نه فقط تو روابط زناشویی، تو روابط دوستانه هم همینه. کتاب عزت نفس، کتاب تو 100 قدم برای عزت نفس، استفان پالمر. بچه‌ها من راجع به هزینه‌ها واقعا خجالت میکشم، واسه همین از من نپرسید. دوره عزت نفس تو دوره شکوفایی هستش. بله قربونتون برم. بچه‌ها واقعا دوره رو دوست داشتین؟ یعنی این لایو رو دوست داشتین؟ چرا من ترس از عدم پذیرش دارم؟ نگاه، همه ما داریم. کی خوشش میاد بچه‌ها مثلا از اینکه پذیرفته نشه؟ همه ما از این قضیه خوشمون نمیاد. اوکیه، من و تو مثل هممون این شکلیم. منتها خیلی زوم کردی روش. یعنی چی؟ یعنی مثلا فکر میکنی که وای من چقدر میترسم. مثلا خب نکن اینجا الان یه ارتفاعی داره، خب مثلا نکن اینجا میپری پایین، خب ترس داره دیگه. خب همه میترسن، خب منم میترسم، تو هم میترسی. ولی مسئله اینه که آقا چقدر بهش فکر میکنی؟ خب من اینجا یه ارتفاعی هستش، من برای چی باید اینطوری بکنم؟ میدونی من این کارو نباید بکنم، وگرنه خب این ارتفاع ترس داره، عدم پذیرش ترس داره. منتها من میترسم قدم برمیدارم، من میترسم با آدما حرف میزنم، من میترسم با آدما ارتباط میگیرم، شاید دوست داشته نشم، ولی چرا باید شروع کننده یک رابطه نباشم؟ لایف سیو میشه سمیه، نگران نباش. کتابم معرفی کردم. اگه فقط یکی از علامی که فرمودین داشته باشیم، باز عزت نفس پایینه. نه اصلا دنبال این نباشین که عزت نفسون پایینه یا بالاست. من پیشنهادم بهتون اینه که این نشونه خوبی نیست، این نشونه رو برطرف بکنیم. میدونی اصلا چیکار به عزت نفس داری؟ تو مثلا آدمی هستی که از تحسین شدن بدت میاد. خب چرا بدت میاد؟ مثلا چرا؟ مثلا من گفتم که خودم هم این مشکل رو داشتم، هنوزم این وقتایی دارم.
ولی مثلا چرا آخه بدم میاد؟ چرا مثلا یه آدمی وقتی تعریف میکنه ازم، وقتی میگه که تو زندگی من سهم داشتی، چرا باید فکر کنم که نداشتم؟ خب طرف برای چی به دروغ بگه؟ حالا یه خورده شاید اغراق میکنه مثلا. خب بس بنابراین ببینید کدوم مشکل رو دارین و سعی بکنید مشکل رو برطرف کنید. خدا رو شکر. کارگاه هفته اسفند موضوعش روانشناسی اکت، آخرین کارگاه اکسیژن هستش که برگزار میشه. هم اکت هم که دیگه احتمالاً تو این صفحه باشین حتما میشناسین، اگرم نمیشناختین برید تو هایلایت اکت. قربونتون برم. چطوری ارزشمند جذاب شدن مقابل سردی و بی‌تفاوتی بعضیا. کاملا لایومون جمع ناز آیم ناز با شما هستم. کاملا لایو من راجع به همین مسئله بود. 5 تا راهکار گفتم. راهکار اول این بودش که بیایم راهکار آخر روی ارادهمون کار بکنیم. راهکار دومی بودش که مهارت‌هامون رو افزایش بدیم، بریم دوره بگذرونیم، بریم کتاب بخونیم. راهکار سومی بودش که تحسین‌های آدم‌ها رو ایزه بدیم در وجودمون بشینه. راهکار چهارمی بودش که با خودمون مهربان باشیم. من وقتی میبینم کسی از نظر مالی عقب‌تر بوده الان جلو افتاده حالم بد میشه. بچه اینم طبیعیه ها. شما به عنوان یک آدم شرطی شدیم. متاسفانه ما در ایران توسط معلم هامون، توسط سیستم تربیتیمون، توسط سیستم خانوادگیمون حتی شرطی شدیم به این که باید نمره خوب بیاریم تا مورد پذیرش قرار بگیریم. باید پول زیاد داشته باشیم تا مورد پذیرش قرار بگیریم. بیشتر ما وقتی که میبینیم که اون موفقیت لازم رو نداشتیم، من از خیلی اینو شنیدم مثلا به حالشون ممکنه بد بشه. واسه همینم در قدیم تو بچگی هم به ما میگفتن که ابی نداره که مثلا تو احساس قبط خوردن داشته باشی، احساس حسادت نباید داشته باشی. مثلا اینو به عنوان حالا بچگی به ما میگفتن. منظور چیه؟ منظور اینه که خب یه آدمی موفق شده، این فکر میاد تو ذهن من که من آدم خاک تو سری هستم. پاسخ میدی نه. ممکنه اون آدم یه تصمیم بهتری گرفت یه جایی که من نمیدونستم، آدم بهتری کمکش کرد، پول بیشتری در اختیارش. من از زندگی مردم با خبر نیستم که. ما روانشناسی اکت این کارو برامون انجام میده. فکرها و احساسات بی‌موردمون رو کمک میکنه که بفهمیم کدوماست و ازش بگذریم. خب چقدر زیاده سوال. فکر کنم میتونم جواب بدم ولی همونطور که ورق میزنم مثلا تمام همین که بودین. خیلی ممنونم ازتون. قربونتون برم. مرسی. واقعا همینطوره. اگر که مشکل مالی داشتین که کتاب‌ها که معرفی میکنم، همین فیلم‌هایی که در واقع در اختیارتون گذاشتم خودش یک دوره 1 ساله است. همین فیلم‌های تو اینستا رو بشینید ببینید چقدر طول میکشه. بیش از 100 ساعت نمیدونم چند ساعت توی سایت هم فیلم‌های آموزشی هستش. بریم بهتره کنیم. مراقب خودتون باشید. خداحافظ.